ببازن. و درسته که امروز ما جشن هسته‌ای داریم و مردم نتیجه زحماتشون رو دارن میبینن، ولی باید به مردم بگیم که در دانش استراتژی خیلی جلوتر از دانش هسته‌ای موفق شدن سرآمد جهان بشن. یه چیزی به ذهنم رسید، اول این خود این شخص، بعضی از شخصیت ها توی امریکای فعلی عجیبه، من واقعا باید اینا رو بکشیم بیرون از تو آرشیو دقت کنیم کی هستن. این جان بولتون مدتی نماینده آمریکا تو سازمان ملل بود، یعنی پستش پست هست، یه آدمی در این حد مریض، واقعا یک آدم باید مریض باشه که یعنی این خلاف خواسته همه مردم آمریکاست. اصلا مردم آمریکا همین چیزی نمیخوان، این دیوانه زنجیری در این حد جنون داره که حرفای عجیب، یعنی رقابت میکنه جنونش با مایکل لدین. این که مثلا این بعد میشه یک نماینده رسمی آمریکا تو سازمان ملل و سالها اونجا در واقع سیاست گذار ایالات متحده است، با این کلامی که گفت واقعا تعجب میکنه که این چطور یه همچین افرادی راه پیدا میکنن در همچین مکانهای حساس و اصلا چطور همچین ملتی اجازه نشون نقش رسانه چقدر قویه که نمیشه واقعیت رو گفت. شما خب بهتر عنایت دارید و اشراف دارید به اون صحنه تفکر استراتژیک و رسانه‌ای در ایالات متحده، عنایت دارید که عصر استراتژیستایی مثل رابرت مکنامارا، دکتر هنری کیسینجر، زبیگنیو بورژینسکی و ساموئل هانتینگتون، چهره‌هایی که توی 80 90 سالگی بعضیشون مثل مکنامارا از دنیا رفتن، بعضیشون مثل کیسینجر الان 80 و خورده سال سن داره، نسلی از استراتژیستای کوتوله جای اینها رو گرفتن که برای ما البته جای در واقع خوشحالی و خوشنودیه که رقبامون در تصمیم سازی استراتژیک افرادی مثل نهایتا فوکویاما شاخص تریناشون که بله. در تفکر استراتژیک جوان محسوب میشن که همه فکرشون اشتباه در اومد، بله هم مثلا پایان تاریخ تموم شد، یا چهرهای مثل همین خود افرادی مثل مایکل لدین و در مجموعه امریکن انترپرایز چهرهای مثل ویلیام کریستول، مثل در واقع ریچارد پرل، مثل خود همین آقای جان بولتون، مجموعه خانواده نئوکان ها، شاگردان لو اشتراس، طبیعتاً در حد و قواری استراتژیست های شاخص نمیتونن برای اداره جهان، برای ملت بیش از 300 میلیون نفری ایالات متحده تصمیم سازی کنن و این نوعی عدم عقلانیت رو بر تفکر استراتژیک و تصمیم سازی ایالات متحده حاکم کرده که دوره طلایی متفکرینی مثل شیلینگ یا مثل کیسینجر یا عرض کردم مثل مکنامارا یا ماکسول تیلور که همون استراتژی واکنش قابل انعطاف رو در مقابل شوروی طراحی کرده بود، دوره اونها گذشته و این کوتوله ها انصافا میشه گفت که مناسب ترین تعبیرش اینه که به تصمیم سازی رو در آمریکا به لجن کشیدن. این یک نکته دیگه میخواستم حیف همه که رد بشیم همینجوری ازش، فروپاشی شوروی رو اینها میبالن به خصوص در دوره ریگان، بله. در واقع ابتکارات ریگان و آغاز حرکت نیوکان ها، یعنی میبالن و کاملا اشتباه فاحشه به نظر من. بعضی از کسایی که باشون صحبت کردم، علت فروپاشی شوروی ریگان نبوده، نیوکان هم نبودن، بله. علت فروپاشی شوروی اتفاق دیگه بود، یک جنگ، یک نیروی پیدا شد تو جهان که این دو قطب مثلا ضد هم با هم همکاری کرده برای خاموش کردن این بله. حرکت در واقع معنوی نورانی که لشکر داشت، مردمش پشتش ایستادن، رهبریت داشت و نو بود. میدونید در زمان جنگ تحمیلی در اون 8 سال شوروی و آمریکا بودن که تمام تسلیحات صدام رو تامین کردن. این دو تا دشمن، این دو تا دشمن جنگ سرد 70 سال این بازی رو راه انداختن و همه رو مشغول خودشون کردن. چقد ما فیلم جیمز باند دیدیم، چقد این جنگ سرد و جاسوس بازی اینها، بعد هر دو با عشق و علاقه به یک لات چاقوکش مثل صدام حسین علیه مردمی که به جای تجاوز نکرده، تازه انقلابی کرده بود، تازه حرکتی کرده بود، منافع آمریکا و انگلیس از منطقه قطع کرده بود، هر دوشون، یعنی تمام تسلیحات اصلی صدام روس بود، مال شوروی بود، بله. علت اصلی این بود که بله. وقتی که جنگ داشت تموم میشد یه تناقض بینشون تموم شده بود، باید تموم میشد، یعنی گورباچوف که اومد دیگه همه چی مهیا بود. من تعجب میکنم چرا کسی این موضوع کار نکرده. حالا نکته حائز اهمیتش اینه که بالاخره زمانی که الحاد رو شوروی سابق رقم میزد در مارکسیسم بهش میگن کفرکیشی، نئو پاگانیسم، الان ایدئولوژی رایجی که بسیار در نشریاتشون می‌نویسن و در دوره بعد از جنگ سرد هم زیاد بهش توجه میکنن، عصر پاگانیسم و عصر نئو پاگانیسم، عصر کفرکیشی جدید.
شوروی بالاخره نمایندگی میکرد الحاد رو، نمایندگی میکرد مادیگرایی رو و نفی دین و خدا رو. طبیعتا در اون دوره آمریکا خودش رو مدعی دین تلقی میکرد، در اون جایی که اصالت به بشر داده میشد. مارکسیسم و لیبرالیسم هر دو بالاخره یک از یک آبشخور هستند، هر دو ایدئولوژی مدرنن، هر دو زمینه در اصالت بشر دارن. اما اتفاق ویژه‌ای که افتاد این بود که بعدن همین فرایندی که شما فرمودید، بعد از فروپاشی شوروی اتفاق عجیبی افتاد. حالا دیگه معلوم شد تعارض درونی خود آمریکا یعنی جریان شناسی داخل آمریکا رو. ببینید مردم ما و همه در جهان جریان شناسی آمریکا رو دو تا قطب دموکرات جمهوری خواه میشناسن با دو تا رنگ آبی و قرمز، جمهوری خواه ها قرمزن، دموکرات ها آبی. حالا اینکه جریان شناسی فرهنگی در درون خاک آمریکا یه ماهیت متفاوتی داره، یعنی جریان داروینیسم که اصالت رو به روند در واقع تطور طبیعی داروین میدن در همه چیز، در علوم، تربیت، سیاست، سینما و جریانی که هم اصالت رو به خلقت گرایی میدن، اصطلاحش میشه کریشنیسم در مقابل داروینیسم. این دو تا جریان فرهنگی تعارضشون با فروپاشی شوروی رو اومد. معلوم شد جریان حاکم که داروینیست بود، این جریان به شدت ضد دینه و جریان خلقتگرا که مدعی دین بود روبروی اینها ایستاد. از این دوره است که شما موج ادبیات شیطان پرستی، ادبیات مسائل ماورایی، ادبیات این چنینی رو در آثار نمایشیشون و در حوزه های در واقع تحلیلیشون میتونید ببینید. لذا همونطوری که شما به درستی اشاره داشتید، وحدت نظر این دوتا علیه جبهه‌ای که به وجود اومده بود. حالا چرا این جبهه؟ چون اصالت از آن بشر در نگاه اونها اومانیسم، یعنی فاشیسم موسولینی، نازیسم هیتلر، مارکسیسم لنین و همچنین لیبرالیسم امروز ایالات متحده. این چهارتاشون اسم مدرنن، ایدئولوژی مدرن. مدرنیته ریشه در اصالت بشر یا اومانیزم داره. وقتی اندیشه میاد اصالت رو میده به خدا و در واقع اصالت رو به بشر نمیده، این چالش اصلیست. یعنی جهان دو قطبی اصلی زمانی است که شما اصالت رو بدید به بشر و اصالت رو بدید به خدا. اما در درون نظام اصالت بشر، یعنی درون اومانیزم، اگر یکی شد شوروی یکی شد آمریکا، که این دو قطبی نیست، یعنی یک تقابلی به تعبیر مرحوم مطهری همچون دو تا تیغه یک قیچی که برای بریدن یک حقیقت به کار میرن. این یه واقعیتی است که وجود داشته و این تعارض امروز در محیط فرهنگی ایالات متحده به شدت بروز کرده. یکی که خیلی مهمه اینه که بعد از اینکه اتفاق در ایران افتاد، این تصاویری که از ایران ببینید، بلافاصله بعد از پیروزی انقلاب اتفاق عجیبی افتاد، این بحران سفارت بود. بله. که تصویرش سری داخل خونه هر آمریکایی شد و تصاویر انقلاب اسلامی ایران. اما خب خود انقلاب یک واقعی بود، چون دست آمریکا قطع شد به سال مصور شد تو اخبار اینها، ولی چشور خیلی باز نکرده بود. یعنی البته خب منافع آمریکا قطع شدنش مهم بود، خیلی مهم بود، ولی برای چندین ماه زیاد طول نکشید ماجرای سفارت آمریکا و گروگانگیری و تسخیر جاسوسی. بله. این به لحاظ تلویزیون و خبر یه انفجار خبری بود. یعنی بعدها حاصل این تقابل در مقابل انقلاب اسلامی CNN رو به وجود آورد. مثلا نیاز به شبکه خبری 24 ساعته پدیده است که در برای مقابله با این موضوع که حرکت کرده و در واقع گردن کلفته و حاکمه و نظر داره میسته. چون ما وقتی که این ماجرا تو افتاد، کسی جرئت نمیکرد یه گروهبان آمریکایی بگیری 24 ساعت توی جنیه داره، هیچ جای دنیا این کار نمیشد. اینکه ایران این کارو کرد، خب ما اصلا اول رفتیم تو خونه ها دیده شدیم، بحث شد. اینکه ایستادگی ایران در واقع این معنویت انقلاب اسلامی، این خداگرایی، اینکه دین میتونه سیاسی باشه، این برای اولین بار تو جهان داره دیده میشه، به نظر من تأثیر عمیقی تو خود مسیحیت امریکا داشت. بله. یعنی بدون که بخوان اعتراف کنن، اینو نمیخوان بگن چه اتفاقی افتاد که یهو کلیساهای عادی شد مگا کلیسا. مثلا در سان آنتونیو تگزاس کلیسای چندین مثلا 10000 نفری هستش، اصلا وجود خارجی نداشت قبل از انقلاب اسلامی. بله. خود انقلاب اسلامی در احیای مسیحیت شد، یعنی حالا یه بخشش اوانجلیستی شد، یه بخشش سیونیستی شد، ولی احیا کرد اینها. همین تصویر اینکه یک مرد مسلمی عالم آروم داره سخنرانی میکنه، عده جوان و پرشور دارن نگاه میکنن، بعضی موقع میخندن، بعضی موقع گریه میکنن، محکم ایستادن، بعد یک جنگی شروع میشه و با همین صلابت این تصویر ما تو خونهای خیلی از امریکایی‌ها و به نظرم تأثیر داشت تو تغییر